سلام خیلی خوش اومدید به قسمت سوم. داریم در مورد این صحبت میکنیم که چطوری ما میتونیم خیاط بشیم، که اصلا خیاط کیه، چه مهارتایی باید داشته باشه و چی میشه که شما کلا تو هر حوزه کاری که باشی، حالا فرق نمیکنه، خیاطی اینجا یک مثاله، چی میشه که شما به درآمد میرسی. این پیرنایی هم که میبینید همه رو خودم دوختم، کامنت گذاشته بودن، سوال کرده بودن از کجا خریدی. این جلیقه فلور و کت شلوار اینا همه رو خودم دوختم. از تولید به مصرفیم دیگه، خودکفا. به این میگن درآمد. این خودش درآمده، درسته؟ بهترین درآمد. شما هم درآمد دارین. بریم ببینیم در ادامه قراره چی براتون داشته باشیم. ناصر مقدمجو. شکلات‌ها رو گوشه بودیم وسط برنامه بخورید و برای دکور ها. حالا جاساز منو خالی کردین، ریختین دهن اینو پر کردین، پیش گفتار خوردین، تمام شد. من بعد از این میبرم دوباره قایمش میکنم شکلات‌ها رو. سلام، من اومدم. یه خوردنی خوشمزه واسه بخور. یخچالمون خالیه. الان میرم یه چیزی میارم که همه جلسه رو بریم میکنیم. وای سلام برات میارم. خالیه؟ پیش داره؟ دیده نمیشه؟ موهانو نگاه چیزی نگاه میکنه به اینا. داری میگیری پشت صحنه رو؟ خدا وکیل این تمام اینا دارایی‌های منه، اینا هم من گرفتم. 3 ماه اینا رو قایم کرده بودم، سر یه فیلم معروض همش به باد رفت. خب بچه‌ها یه سوال پرسیدم دفعه قبل. خب تا اینجا که مراحل فنی و مشورت و تبلیغات و فروش و مذاکره، خب رسیدیم به بخش مذاکره. جان؟ چی بود این مثلا؟ شکلات برداشتین؟ نوش جان. رسیدیم به بخش مذاکره و رسیدیم به جایی که مشتری یا هنرجو شاکیه. خب یا مشتری میاد میگه این چه لباسیه، چرا گرونه، چرا ایراد داره و حالا این که ایراد داره خب مشکل از شماست، بخش فنی تو کامل نکردی. اون توضیحاتش مفصله که تو کلاس 7 میگم. مذاکره هم تو کلاس 7 کامل آموزش داده شده. خب ولی الان بخش اینو داریم که مشتری پول نمیده. اکثر هنرجوهای ما میگن کلاس گرونه چون پول ندارن که میگن گرونه. مگه 3 میلیون پول زیادی نیست. برای کسی که داره 10 میلیون ارزونه، برای کسی که نداره 500,000 تومان هم گرونه. درست شد؟ پس به درآمد نرسیده که داره این حرفو میزنه. و اینکه کلا ما جواب اینجور موارد رو چطوری باید بدیم، خب تو قسمت قبل هر کی یه جوابی داد. خب ولی بیشتر جواباتون در قالب نصیحت بود، قانع کننده نبود. این نباید اینجوری باشه. یعنی شما داری یه تلاش بی‌ثمر میکنی و به خیال خودت فکر میکنی خیلی کار کردی، خیلی مخ زدی، خیلی فالو کردی، خیلی مثلا قانع کردی، و چرا فرآیند پول اتفاق نیفتاد؟ برای اینکه کار خودت رو آنالیز نکردی. گفتم 2 تا ستون باید داشته باشی. هر کی تو هر شغلی که هست این 2 تا ستون رو باید بنویسه. کاملش داخل کلاس ها هستش. یه ستون میشه ویژگی هایی که تو کسب و کار شما وجود داره. یه ستون میشه فایده هایی که تو کسب و کار شما وجود داره. خب شما یعنی شما ممنونم. یعنی شما حالا در فرایند اون کسب و کار و خدماتی که داری میدی یا کالایی که داری میفروشی، هر چی که هست، ویژگی ها و فایده ها. الان به طور مثال ویژگی های تیم لذت خیاطی و اون 17 تا کلاسی که حالا ما داریم برگزار میکنیم چیه؟ یک سوال مهم: چرا مشتری یا مخاطب باید وارد کلاس های من بشه؟ خب یا عالمه آدمای دیگه هم هستن دارن آموزش میدن، درسته؟ من برای این که مخاطب خودم رو قانع بکنم و به این نتیجه برسونم که بابا گرون نیست، یا اگر گرونه به این دلیله، باید بفهمه پول بابت چی داره میده. مگرنه متوجه نمیشه، میره انتخاب اشتباه میکنه. شما وقتی مثلا پراید میخرید 200 میلیون، بنز میخرید 4 میلیارد،
فرق این دوتا رو میدونی که داری انقدر پول میدی، مگر اگه ندونی خب میگیم این که ماشینه اونم ماشینه، میرم پراید میخرم دیگه. درسته؟ دقیقاً همین حالت رو داره. ویژگی های تیم ما چیه؟ سریع به دست مشتری میرسه خدماتمون. این یک ویژگیه. خب قابل دسترسی راحت و بلند مدت. راحت خدمات ما در اختیارشه، هم سریع هم راحته، هم بلند مدته. یعنی توی فشار نمیذاریمش بگیم 2 ماه دیگه شما همه چی رو از دست میدی. رفع ایراد هنرجو در اسرع وقت. ارتباط مستقیم با پیگیری ارتباط مستقیم با مدرس. همشون با من مستقیما در ارتباطن که معمولا مدرسا این کارو نمیکنن، کار ارجاع میدن به تیمشون. پیگیری هنرجو که معمولا ندارن، تیمای دیگه ممکنه اینو نداشته باشن. بفهم. من اتفاقا روی این مسئله خورده برام سوال شده بود. من چند وقت پیش یه دوره آموزشی دنبال یه دوره آموزشی بودم، میخواستم بگیرم. بعد خیلی جالب بود، مدرس اون دوره خودش مستقیما در ارتباط نبود با هنرجوها. یعنی مثلا میگفتن که اگر شما میخواید توسط خود مدرس پیگیری بشی باید یه مبلغ بیشتری پرداخت کنی. خب ولی ما اینجوری نیست، مثلا شما با هنرجوات ارتباط داری و خب این جزء ویژگی های منه دیگه. آره این برای من خیلی جالب بود. خب مثلا یه نفر رستوران داره، خب و یه مشتری ناراضیه، اگه بتونه مستقیما با صاحب اون رستوران در ارتباط بشه، چقدر فرق داره با اینکه بره با پرسنل اون رستوران اعتراضش رو اعلام بکنه. خیلی فرق داره. اینا ویژگی های مجموعه هاست. مثلا یکی از ویژگی های نماینده مجلس چیه که تو تبلیغاتشون میگن آقا ما مستقیما با مردم در ارتباطیم. اگر تو دوره قبلشون این کار انجام داده باشن، تو دوره بعد راحت‌تر رأی میارن چون مردمی ترن. من راحت‌تر اعتبار کسب میکنم چون خودم مستقیم باشون در ارتباطم. اونا میدونن دارن حرفشون رو به گوش من میرسونن. اعتماد سازیه. اینا جزو ویژگی های ما هستش که خیلی انرژی هم من میگیره ولی این کار رو انجام میدم. مشاوره و تعیین سطح بسیار برای من مدرس هزینه بر و انرژی بره ولی انجامش میدم. اشانتیون هایی که روی آموزش ها داره به هنرجوها داده میشه. اسکان رایگان برای هنرجوهای شهرستانی که بتونن بیان تو آموزشگاه اصلی آموزش ببینن. حضور فیزیکی مدرس در شهرستان ها. خودم حضورم بلند میشم همه شهرستان ها رو میرم، آموزش رو حضوری میذارم. خیاط بودن خود مدرس، چیزی که معمولا اکثر آموزشگاه ها تو صنف خودم دارم میگم، نمیخوام کسی رو بکوبم ها، دارم واقعیت رو میگم، همه رم نمیگم، میگم اکثرا مدرس ها خودشون خیاط نیستن، به معنای واقعی خیاط نیستن. شاید 10 تا لباس دوخته باشه ولی خیاط با تجربه ای نیست. من بالای 3 میلیون دست لباس دوختم تا الان. خب خیلی فرق میکنه. اینا ویژگی های دوره های ما هستش. درک باره کاری از طرف مدرس. من انقدر مشکلات تو این کار دیدم، راحت میتونم همکار خودم رو درک کنم. دیدیم ما میریم درد دل بکنیم، معمولا با کسی درد دل میکنیم که اون مشکل رو داشته قبلا که بتونه ما رو درک بکنه و من مشکلات این کار رو درک کردم. تایم بالای آموزش‌ها کوچولو نیست. فقط 680 تا کلیپ نیم ساعته تو کلاس 6 منه. هنرجو ممکنه اینا رو ندونه، شما باید بهشون بگین. تو اطلاع رسانی ها باید گفته بشه که بعضی جاها گفتیم آینوتی و اطلاع رسانی ها ما نمیذاریم از هیچ خبری اینا بی خبر بمونن. مسیرهای ارتباطی ما کامل باهاشون بازه. جامع بودن کلاس ها، این نکته خیلی مهمه. یعنی چی؟ یعنی که کلاس های من تک‌بعدی نیست. ویژگی های تیم ما هستش. ما قسمت های خیلی زیادی رو داریم آموزش میدیم و اما فایده ها متفاوت بودن متدی که دارن یاد میگیرن نمونهش هیچ کجای دیگه نیست. تنخورهای متنوع، یعنی استایل لباسی رو میتونن به وجود بیارن که دیگه هیچ کسی نمیتونه این کارو بکنه و میتونن حالا رقابت سنگینی داشته باشن و خیلی با فاصله با رقیب‌های خودشون. زود بازده بودن کلاس ها، خیلی سریع به نتیجه میرسن چون روش آموزش این رو بهشون خواهد داد. متد آموزشی متفاوته. یادگیری سریع، این خیلی مهمه چون زمان برای ماها که داریم پول در میاریم خیلی مهمه. من اگه الان 1000 تومان در بیارم 6 ماه دیگه 1000 تومان در بیارم خیلی فرقشه. 1000 تومان الان 1000 تومانه، 1000 تومان 6 ماه دیگه 100 تومان هم نیست. درسته؟ واقعا تکبیر داره. پس یادگیری سریع یعنی درآمد سریع از طرف مخاطب. اینا فایده های کلاس ما هستش.
بی‌نیاز شدن از سوال پرسیدن. یکی از مشکلاتی که معمولاً کلاس‌های مثلا آموزش ها دارن چیه؟ هنرجو رو وابسته میکنن به مدرس، ولی کلاس ما اینجوری نیست. ساخت متد خودت، بی‌نیاز شدن از اطلاعات جدید، خودت دیگه اطلاعات جدید به وجود میاری، نه اینکه بری از دیگران تقلید کنی. خیاط خوبی میشی، الگوساز خوبی میشی، طراح خوبی میشی، دوزنده خوبی میشی. همه چی رو در حد 99 یاد میگیری، چون 100 وجود نداره. من از طرف خودم ضمانت میکنم مخاطب رو، هنرجو رو تا 99 میبرمش جلو. ضمانت قسمت خودش هم خودش باید بده، باید تلاش بکنه. فروشنده خوبی میشه، میتونه حمایت اطرافیان رو جلب بکنه، چون این تو مراحل برنامه‌ریزی کلاس منه و متد من این رو بهش میده. با یه الگو میتونه هم مردانه بدوزه، هم بچگانه، هم زنانه، هم لباس شب، عروس، مانتو، شومیز، لباسزی، لباس رو، هر چی که بخواد میتونه با همون یه الگو کار بکنه. این ویژگی و این فایده های آموزش های منه. خب یعنی این رو به حاصل آموزش میشه. صرفه‌جویی در زمان. حالا مخاطب یا مشتری بیشتر دنبال ویژگیه یا فایده؟ جواب بدید. خب بچه‌ها ویژگی ها و فایده ها رو گفتیم. چیزی که مشتری یا مخاطب یا هنرجو من دنبالشه یا نمیدونه که باید دنبالش بره، اینه فایده است. درسته من اشانتیون میدم. شما مثلا داری یک کتانی میفروشی، یک کتانی این که انقدر بیکیفیته که 1 ماه بیشتر کار نمیکنه، 10 تا اشانتیون بذار روش بهش بده، فایده نداره. فایده داره؟ واسه من داره. طرف نیومده اشانتیون بخره که اومده کالا رو از تو بگیره، خدمات رو از تو بگیره. درسته؟ ویژگی ها مکملن، اصل ماجرا نیستن، کمک کنندن. شما میتونی توی تبلیغاتت اینها رو بیان بکنی در صورتیه که فایده ها رو کامل کرده باشی. یعنی این دیگه مکمل نیست، این اصل ماجراست. بله بچه ها گفتن پراید سفید ایران 98 مال کیه؟ من پرشم دمه در پرک. پرش مال شماست؟ برو جا بزش کن. من نیست. لامبورگینیش دمه در پیش مردم آزارا مال همسایه بغلیه. پس برای این که ما بخوایم ارزان سازی کنیم باید مشتری رو از فایده های خدمات یا کالامون مطلع کنیم. هنرجو یا مشتری که میگه کلاس شما گرونه اطلاعی از فایده ها نداره، وگرنه اگه اینو مطلع بشه میگه که خب پس با این حساب گرون نیست، چون من در قبال این پول دارم چیزی رو دریافت میکنم که خیلی با ارزشه. مشتری شعور داره، درک داره، میتونه محاسبه بکنه و این کار رو انجام میده. شک نکن این کار رو انجام میده و شما میتونی ارزان سازی بکنی. من الان تو قانون مذاکره یه چکیده خیلی کوچیکشو گفتم که تو کلاس 7 کامل بازش میکنم. مثلا تو قانون مذاکره تو اونایی که حالا سرتیفیکیتشو دارن تو میشینن پایین نشست ها و قراردادها و مذاکره های مثلا 100 میلیاردی 200 میلیاردی اصلا یه برنامه‌ریزی های خاصی دارن. مثلا از 1 ماه قبل میرن تمام زندگی اون طرف مقابل رو اصلا شخ میزنن که اصلا از چی خوشش میاد، از چی بدش میاد، به چی حساسیت داره، با بچهش دعوا کرده یا نکرده، رابطش با دوستانش چطوره و تمام ریز رفتارها و خصوصیات اون طرف مقابل رو در میارن. یعنی تیم نفوذ دارن و میره اونجا اطلاعات رو در میاره، تخته اطلاعاتی میکنه میده به کسی که میخواد بره بشینه پای مذاکره، یعنی به شخص مذاکره کننده. شخص مذاکره کننده از این اطلاعات تو مذاکره استفاده میکنه که هم بتونه اون طرف مقابل خودش رو عصبی بکنه، هم بتونه آرومش بکنه که بتونه تو قرارداد رو ببنده. اینا خیلی مهمن. فیلم فوکوس رو حتما ببینید، فیلم گرگ بال استریت رو حتما ببینید. آقا ماهان پیشنهاد داد.
خب حتما ببینیدش. الان تو بخش تبلیغات من هنوز بحث حس رنجش، حس لذت رو نگفتم. اصول پایه‌ای تمام تبلیغات ها در کل جهانه که اگر شما این دوتا موضوع رو یاد بگیرید به راحتی میتونید پول در بیارید. الان شما یه دونه فایده به کار ما اضافه کن. تموم شد. خیلی تاثیرگذار. اینکه کلاس ها از چند جهت مختلف فیلمبرداری شده با دوربین‌های حرفه‌ای صدا سیما، بنابراین دست استاد رو از چند جهت میتونید ببینید و کامل آموزش رو یاد بگیرید و نکات رو از دست ندید. خب ببین این الان 30% فایده است، 70% میره جز ویژگی های ما. خب 30%ش این میشه که با دوربین حرفه‌ای فیلم برداری شده. خب مخاطب میگه که خب آقا اصلا با دوربین معمولی فیلم برداری میکردی، ولی ویژگیش اون بود. فایدهش این میشه که شما درک بیشتری حالا از مطلب دارید، چون داره با چند تا دوربین حالا فیلم برداری میشه. دوربین ها هم حرفه‌ایه و این فایده کلاس ماه، یعنی درک بالای شما از کلاسه و این اصول کامل در تیم ما رعایت شده. حالا یه فایده شما اضافه کن. این که میتونن کلاسای ما رو به صورت ویدیو خب یا فلش هم تهیه بکنن که میتونن میتونن مثلا هر موقع که دوباره اشکالی داشتن بشینن از اول ببینن. این دوباره ویژگیه، این فایده نیست، این ویژگیه. خب که الان تو ویژگی ها گفتم. خب یه قانون دیگه تو مذاکره هست، فقط تیتروار میگم، تو کلاس 7 کامل توضیح دادم. اونم استفاده کردن از 5 حس ذاتی انسانه. استاد شما مگه خیاط نیستی؟ این همه مهارت رو از کجا پیدا کردی؟ این مهارت ها مجبور بودم یاد بگیرم چون میخواستم پول در بیارم. اصلا ربطی نداره شما خیاط باشی یا نباشی، تو هر حرفه‌ای که باشی باید این اطلاعات رو به دست بیاری. معمولاً بازاری ها حالا یه سری ها میدونن که این مهارت ها رو دارن، یه سری ها مهارت ها رو دارن و نمیدونن که دارن، ولی معمولاً بازاری های موفق همشون این مهارت ها رو دارن. اصلا ارتباطی به خیاط بودن نداره. خیاطیان جزء مشاغلیه که باید این مهارت ها توش گنجانده بشه. خیاطی که این مهارت ها رو داره نمیتونه پول در بیاره. من خیاطی ام که به تمام قسمت های کارم اشراف دارم، تسلط دارم. یعنی همه‌شو باید یاد بگیره؟ باید یاد بگیره، چون این چرخه کسب و کاره. خیاط گفتم فقط خودش رو خیاط نباید ببینه. کسی که فقط خودش خیاط میبینه فقط میشینه لباس میدوزه، ولی کسی که خودش رو یک صنعتگر میبینه، یک هنرمند میبینه، یک کاسب میبینه، خب میگه من میخوام پول در بیارم از خیاطی کردنم. این خیلی فرق میکنه. من خیاطی رو انتخاب کردم که ازش پول در بیارم، جدا از اینکه دوستشم دارم، علاقه دارم، ولی پول هم باید در بیارم. پس باید بلد باشه، وگرنه فقط یک خیاط، یعنی تو همین دایره اولیه باقی میمونه. و اگر این چرخه رو کامل کنه، الان تو موقعیت الان ماهی 100 میلیون واسهش میشه پول خورد. به راحتی این کار انجام میده، در میاره. بریم تو قسمت بعد، ظاهر مناسب. خیلی اینو کوتاه ازش رد میشم، زیاد بازش نمی کنم. بخوام بازش بکنم فکر کنم یه 2 ساعت 3 ساعتی مطلب داره که اصلا باید لباس فرم مشاغل رو بگم. خب خود معرف خودش برنده شما دادیش. دیدم نگران شدم. شکلات نه. ظاهر مناسب. ببین بخوام ریز برم داخلش، هر شغلی یک لباس قراردادی داره، یک لباس فرم داره. به طور مثال بهت بگم، این حالا ممکنه خیلی اینو تجربه نکرده باشن، ولی ما بازاری‌ها، شما خب حدود 3 سال بازار بزرگ سرملی حجره پارچه فروشی داشتم و اینا رو از نزدیک دیدم، یعنی زندگی کردم تو این دوران. مثلا اگر ما
تولید کننده ها با کت شلوار بریم بازار، کروات هم بزنیم، فکر میکنید چی به ما میگن؟ بریم پارچه بخریم. برو باد بذار دقیقا همینه میگن. میگه برو بابا بذار باد بیاد بابا. فکر کردیم مثلا ما پشت کو اومدیم، نمیدونم چی بودیم که تو اومدی کلا بذاری سر ما. دقیقا بهت میگن کلا بردار. میگن این کلا بردار بود رفت. کدوم تولید کننده با کت شلوار و کراوات بلند میشه بره پارچه بخره آخه تو بازار؟ اگر با تیشرت و شروالی زرنگی و کتونی زرنگی و از این کلا گپا بلند شی بری پارچه بخری، چی میگن؟ دوباره همونه. میگن آقا این کاسب نیست که بابا، اصلا به این اعتبار نمیشه داد، اصلا چیپش به این حرفا نمیخوره. لباسی که مناسبه برای این قسمت چیه؟ پیراهن پارچه‌ای، شلوار لی با یک کفش شخصی، نه کتونی. یه تیپ نیمه رسمی، کلاسیک اسپورت. یه پوششه، یه ستیه که تو این صنف خیلی اعتماد سازه. میگن این کاسبه. هم کاسبه یعنی لباسی پوشیده که راحت باهاش بدوه، فعالیت بکنه، همین هم که شخصیت داره، یعنی هر دوتا رو با هم داره. خیلی ریزه ها ممکنه اصلا خیلی ها اینا نه تجربه کرده باشن نه بهش توجه کرده باشن. همه صنفا اینو دارن. دقت کردید تو تابستون یه سری کارمندها مجبورن با کت شلوار برن سر کار؟ آخه کی وسط چله تابستون زیر اون ظل گرما کت تنش میکنه؟ ولی مجبوره، چون لباس رسمیشه یا اون لباس فرم کاریشه. ارباب روژه اعتماد میکنه به اون تیپ پوشش. خب ظاهر مناسب، باید ظاهر مناسب تو شغل خودت پیدا بکنی. این خیلی مهمه. و یه مثال دیگه برات بزنم. مشکلی که معمولا شخصی دوست‌ها این مشکل رو دارن و همیشه میگن آقا چرا آرایشگرا بیشتر از خیاطا پول در میارن؟ دقت کنی اکثر آرایشگرها تو صنف خانوم‌ها پوشششون خیلی حرفه‌ای تر از خیاط هاست. میری با خیاطه صحبت بکنی میبینی خسته، بدون آرایش، یه اتکلون به خودش نزده، لباسش ژولیده پولیده، چروک، نشسته رو زمین داره کار میکنه. خب این پوشش مناسب نداره، ظاهر مناسب نداره. معلومه انرژی منفی داری میدی به اون مشتریت. معلومه مشتری داره حس بد از تو میگیره، پول نمیده. ظاهر یه چیزی، یه قانونی تو لباس هست، میگن لباس چیکار میکنه؟ شخصیت شما رو قبل از اینکه حرفی بزنی معرفی میکنه. میگه شما ممکنه چجور آدمی باشی. قبل از اینکه شما کاری انجام بدی پوشش شما، دقت کنی هممون هم همینطوری هستیم. وقتی با یکی آشنا میشیم تو اولین برخورد، اول یه بار سر تا پای براندازش میکنیم ببینیم چی پوشیده، اصلا سرش به تنش میارزه، بعد میریم باهاش حرف میزنیم. نمیتونیم منکر این بشیم که ظاهر زیبا، بوی خوب از خودت بیاد، دهانت خوشبو باشه، فیست سرحال باشه، پر انرژی باشه، 2 هفته ریشتو نزدی، بعد آنکارت هم نکردی، بعد میخوای بلند شی بری پای مذاکره. اصلا نمیشه. طرف نمیدونه به حرفای تو توجه کنه یا با اون ظاهرت ژولیده پولیده و اصلا نامنظمت. حرفای گنده گنده میزنی ولی ظاهرت چیز دیگه نشون میده. اینا پس مهمن. دیدن مشکلات. ببین اینها مهارت‌های خیلی مهمی هستند. پذیرش مشکلات، دیدن مشکلات. واسه خیلی ها ممکنه کلیشه‌ای باشه. حوصله سربر باشه، اینجا بعد دیگه به این قضیه توجه نکنن یا ادامه برنامه رو نبینن، بگن که آقا اصلا چیز مهمی نیست اینجا به بعدش. در صورتی که دیدن مشکلات خودش یک مهارت بسیار بزرگیه.
اگر شما نتونی این کارو بکنی همینجا استاپ میکنی، تموم. باید مهارت این رو به دست بیاری. جزء سوالاتی که معمولا هنرجوها میپرسن آقا ما آستینمون خرابه چیکار کنیم؟ علاوه فنی ایراد داریم، علاوه درآمدی ایراد داریم، علاوه ارتباطات ایراد داریم. این یعنی چی؟ یعنی دیدن مشکلات. یه سریا میتونن مشکلاتشون رو ببینن و دنبال جوابش میرن، بعضیا اصلا نمیدونن که تو تعیین سطح مشاوره هاشون مشاوره رایگان که من بهشون میدم این مشخص میشه که من کمکشون میکنم قبل از اینکه مهارتی کسب بکنن مشکلاتشون رو شناسایی بکنن، بعد بهشون راه حل میدم که حالا تو قسمت و جلسه بعد حتما این 4 تا رو باز میکنم براتون که چرخه تقریبا کامل بشه. درست شد؟ پس اینها مشکلاتی هستش که مخاطب ما باهاش درگیره و ما باید آگاهش بکنیم نسبت به اینها و بهش بگیم که بابا بیا اینجا، ما در کنار تیم و راه حل مشکلات تو بهت میگیم که شما پشت چرخ خیاطی پیر نشی، از خیاطی هم بتونی پول زیادی به دست بیاری. همه مشاغل هم میتونن از این اطلاعات استفاده بکنن. نمیدونم که شغل شما چیه، نمیدونم در چه حوزه‌ای داری کسب و کار میکنی، ولی اینو میدونم که تو این جامعه‌ای که ما داریم زندگی میکنیم پول حرف اول رو میزنه. معیار موفقیت در جامعه ما پوله. امیدوارم که از این اطلاعات استفاده کرده باشی، نوشته باشی، جزوه نویسی کنی، فیلم سینمایی نگاه نکن، اینا همه بار آموزشی داره. حتما نظرتو برام بنویس ببینم چقدرش رو متوجه شدی، یا اگه سوالی داری میتونی کامنت بذاری و بپرسی، من میخونم و در برنامه‌های بعدی بیشتر برات توضیح میدم. سابسکرایب رو یادت نره، ما رو دنبال کن، کامنت بذار، این زنگوله هرم بزن که از آموزش ها و پست های جدید ما غافل نشی. هنوز تموم نشده آقا، قربونت، عجب گیری کردی از دست اینا. حمله شاهانه بکن، پیروز و مردانه بکن، برخیز و پرچم را ببر، بر سردر خانه بکن. زیبا بود کار. آفرین بچه ها، آفرین آفرین، کار زیبا بود. حتی اگر نتیجه باز هم عوض بشه چیزی از ارزش های بچه های ما کم نمیکنه. من بعد از این میبرم دور قایمش میکنم شکلاتا رو. من بعد از این میبرم دور قایمش میکنم شکلاتا رو. من بعد از این میبرم دور قایمش میکنم شکلاتا رو. خداحافظ. تموم شد.